بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنوندگان عزیز و گرامی، امروز سخن درباره فضیلت روزه. ای روزه چی فضیلت دارد؟ روزه چی برتری و چی فضیلتی دارد؟ امروز درباره روزه کمی سخن میزنیم ان شاء الله. اولی که سخن میزنیم معنای روزه چیست؟ روزه ای صیام در زبان عربی معنای امساک دارد. امساک معنای خودداری کردن، خود را خودداری یا که داشتن نفس. مثال میگویم که داشتن نفس از چی؟ از خوردن. داشتن نفس از سخنزنی. معنای مجرد تنها داشتن را یا که خودداری کردن را در زبان عربی معنای روزه میدهد. معنای روزه معنای خودداری یا که داشتن نفس هم معنا را میدهد. اما در اصطلاح ای شرعاً چی معنا دارد؟ امساک بنية عن المفترات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس. معنای خودداری یا که داشتن نفس خود با نیت. انسان حتمی باید نیت باشد. داشتن نفس یا خودداری کردن نفس از چی؟ از آن چیزایی که روزه را میشکند، از خوراکه، از نوشاکه، از شهوت، خاصه از چیزی که باشد میگه داشتن با نیت. از چی؟ از آن چیزی که روزه را میشکند، از آن چیزهایی که روزه را میشکند، از برآمدن بامداد، از شدن بامداد تا نشستن آفتاب. بعضی دیگر تعریف میگه که امساک مخصوص فی وقت مخصوص. میگه داشتن مخصوصی در یک وقت مخصوصی من شخص مخصوص، از یک نفری مخصوص، عن اشیاء مخصوصه، از بعض چیزای مخصوص. یعنی که میگیم که داشتن مخصوصیت، داشتن مخصوص معنی دارد که از یک وقت تا یک وقت، در وقت مخصوص، یعنی که از بامداد تا چیرا تا شام، شخصی مخصوص مسلمان باید باشد. از اشیاء مخصوص، از چیزایی که آنهایی که روزه را میشکنند، خوراکه و نوشاکه و شهوت و خلاصه چیزایی که هست. این بود خلاصه درباره چی؟ درباره روزه در لغت و در چی؟ در شرعنش. روزه برای مسلمانان کی فرض شدگی است؟ خیلی که امام نووی در مجموعش میفرماید روزه ماه رمضان در سال دوم هجری برای مسلمانان فرض شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم 9 سال روزه دار بود، یعنی 9 رمضان روزه دار بود. برای دیم پیغمبر صلی الله علیه و سلم 11 وفات کرد. حاضر درباره چی سخن میزنیم؟ درباره چی فضیلت هایی که روزه دارد برای انسان، برای مسلمان. یکم فضیلت آن این است که روزه را الله عز و جل روزه را برای خود اضافه کرده است، برای که چه اجر بزرگی دارد. شیخ در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید عن ابی هریره رضی الله عنه قال، از ابی هریره روایت است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند قال رسول الله صلی الله علیه و سلم قال الله، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند، گفتیم حدیث قدسی که بود، میگه الله فرمودند کل عمل ابن آدم له الا الصيام. هر یک عملی فرزند آدم برای خودش است مگر روزه. فانه لی، الله چی میگه؟ فانه لی، ایوای هر آینه روزه برای من است، برای من است. همینجا روزه را به خودش نسبت میدهد، برای من است. یکی دیگه عمل ها هم نماز و حج و دیگه هم برای الله است، یعنی انسان برای الله میکند. یکی در اینجا خاص الله چرا روزه را گفت که برای من است و انا اجزی به، و من پاداش او را من میدهم. حدیث در بخاری مسلم است. در روایت امام مسلم چی میگه؟ کل عمل ابن آدم یضاعف، هر یک عملی فرزند آدم دوچند میشود، یعنی مضاعف میشود، دوچند میشود، دو برابر زیاد میشود. الحسنه بعشر امثالها الى 700 ضعف. یک حسنه تا برابری قریب 700 بار زیاد می شود، به اندازه 700 بار زیاد می شود. قال الله عز وجل چی میگه؟ الا الصوم، مگر چی؟ مگر روزه. حدیث قدسی است، مگر روزه. فانه لی، هر آینه روزه برای من است، و انا اجزی به، و من پاداش او را من میدهم. برای چی میدهی الله؟ برای که یدع شهوته و طعامه من اجلی، ترک میکند آدم مؤمن و مسلمان روزدار شهوت شه، چی نمو شهوتی نباشد، و طعام شه، خوراکش و نوشاکش برای چی؟ برای من. در همینجا اهل علم بعضی همین درباره معنای حدیث بعضی چیزایی میفرمایند درباره فضل همین حدیث که چی خاصیت های خوبی دارد روزه. میگویند که در روزه ریا واقع نمی شود. برای چی؟ برای که روزه پنهانی است، هیچ کس نمیدونه که تو روزه دار هستی، تو اگر خودت نگویی. مثل دیگر مثلا عبادت ها، حج یا که نماز یا که دیگر عبادت ها نمایان هستند، مردم میبینن. نیکی روزه نمایان نیست، پنهانی است. این یک قول گفتن. باز گفتن که الله عز و جل تنها خودش میداند مقدار و اندازه پاداش را و دوچند کردن حسنات را، فقط خودش میداند که چقدر اندازه
بیشتر و بیشتر به اندازه زیاد اجر دوچند میکند. باز گفته شد که روزه پسندیده ترین و محبوب ترین از عبادت ها است. به چی؟ به الله عز و جل. و باز اضافه روزه به الله، یعنی الله روزه را به خود اضافه کرد. فانه لی گفت برای من است. این اضافه چی است؟ اضافه تشریف و تعظیم همین عبادت است که وقتی که الله یک چیز اضافه کرد به خودش معنا دارد که اون همون چیزی که همون عبادت بسیار بزرگ و با شکوه است. چخلی که الله میگه ناقۃ الله یا که بیت الله، بیت الله اضافه میتید مسجد ها را به چی؟ به الله، به خودش، برای که چی؟ بسیار شان و شرف بزرگی دارد. باز روزه را مثال دعا کنیم، مردم دعا را برای دیگه کس میکنن. نیک روزه را یگان کس به یگان کس همچون عبادت روزه نمیگیرد. یگان کس به یگان کس همچون عبادت گفته عبادت کردنش روزه نمیگیرد. فقط روزه برای کیه؟ فقط برای الله است. فقط روزه برای الله است. یگان کس همچون عبادت سجده میکند، رکوع میکند، دعا میکند. نیکی همچون برای یک کس روزه گیرد و عبادت کند به روزه کس نیست، وجود ندارد. خیلی بر همین روزه بسیار فضلی بزرگی دارد. امام ابن رجب الحنبلی میگوید در همین معنای همین آیت که همه عملها دوچند میشوند، به ده ها مثل دوچند میشوند، حتی از ده ها تا چی؟ تا 700 بار برابر زیادتر میشوند، افزایش مییابند. مگر روزه عدد معین ندارد. روزه بی نهایت است، یعنی اجر روزه بی نهایت است. چقدر که الله خواهد به انسانی روزه داره اجر میدهد، معین نیست. نه از 10 تا 700 بله از این هم زیادتر است، بی عدد است، بی نهایت است اجری الله که میدهد برای روزه دار. برای روزه از صبر است، انسان صبر میکند، برای صبر میکند الله پاداشی صابرانه بی غیر حساب، بی حساب، بی اندازه پاداش میدهد. دویم برتری و فضیلت روزه چیست؟ که از بهترین عملها است در نزد الله. یکی از بهترین عملها عبادت ها در نزد الله است. خیلی که در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله از ابی امامه الباهلی رضی الله عنه قال، ابی امامه رضی الله عنه فرمودند که قلت یا رسول الله، ای رسول الله، مرنی بامر ینفعنی الله به. گفتم ای پیامبر اکرم مرا امر کن به یک امری که به یک عبادتی که یعنی به همون عبادت که الله به سبب همون عبادت برای من منفعتی بدهد، به سبب اون عبادت الله برای من منفعتی بدهد، منفعتی بزرگی بدهد. قال علیک بالصوم، گفت که برای تو روزه گرفتن، ای روزه بگیر. فانه لا مثل له، هر آینه روزه یعنی که همتا هم مثل ندارد در اجر، یعنی روزه همتا هم مثل ندارد. در روایت دیگه لا عدل له، ای برابرش نیست در اجر یگان عبادتی، یعنی امر میند که روزه بگیرد. حدیث در امام احمد است و نسائی و امام البانی صحیحش میگه. سوم، روزه سپری است از شهوات های دنیا و عذاب آخرت. روزه سپری است، یعنی انسان پرهیز میکند، یعنی حجاب پرده است بین او بین گناه. سپری است که مسلمان نگاه می‌دارد از چی؟ در دنیا از واقع شدن در چی؟ در شهوات ها و در گناه. و روز قیامت نگاه می‌دارد یک پرده است بین او بین عذاب دوزخ. و یک قلعه است که در آخرت او را نگاه می‌دارد. فدر حدیث پیغمبر عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند در حدیث ابی هریره الصیام جنه، صیام گفت چی است؟ روزه گفت سپری است، پرده است. فلا يرفث ولا يجهل، پس یک کس یرفث یعنی که نظر به حرام نکند و همبستری نکند، یعنی شهوت گذارد یک طرف. ولا یجهل، و گپی جاهلانه و گپی پوچو چی نزند. و این امرؤ قاتله او شاتمه فلیقل انی صائم مرتين، گفت که اگر کسی که با او جنگ کرد یا که او را اگان گپی دشنامی زد، اگان سخنی زشتی زد، پس بگوید چی؟ من روزه دارم. حدیث در امام بخاری. و در روایت دیگر میگه الصیام جنه و حصن حصین من النار، صیام میگه سپری هست، پرده هست و یعنی که قلعه هست یا که دیواری هست برای او از چی؟ از آتش دوزخ. حدیث در امام احمد است. باز در حدیث دیگر از عثمان ابن ابی العاص رضی الله عنه میفرماید سمعت رسول صلی الله علیه و سلم یقول، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که الصیام جنه من النار، صیام میگه سپری هست برای تو از دوزخ. که جنه احدکم من القتال، مثل که سپری هست، سپری یکی از شما در جنگ، مثل که سپری یکی سپر میگیرد در جنگ، مثل سپری است در جنگ که تو را حمایت میکند از دشمن. حدیث در امام احمد و نسائی و امام البانی صحیحش میگه. و از ابی سعید الخدری رضی الله عنه فرمودند که قال سمعت نبی صلی الله علیه و سلم یقول، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شنیدم که میگوید من صام یوما فی سبیل الله، کسی یک روز در راه الله روزه میگیرد، بعد الله وجهه عن النار 70 خریفا، الله عز وجل او را یا که روی او را یا که امون
انسان مؤمن روزدار از چی؟ از آتش به مسافه 70 سال، مسافه 70 سال او را از دوزخ دور می سازد. حدیث در بخاری است. و از ابی امامه الباهلی رضی الله عنه النبی صلی الله علیه و سلم قال، فرمودند که من صام یوما فی سبیل الله، کسی یک روز در راه الله روزه میگیرد، جعل الله بینه و بین النار خندقا، کسی که یک روز در راه الله روزه میگیرد، الله عز و جل بین او و بین آتش یک خندقی، خندق یعنی یک چقری که بینی مثل که کما بین السماء والارض، مثل که بینی یک فاصله، یعنی معنا خندق یعنی فاصله، یک فاصله که بینی مثل بین آسمان و زمین است. بین خیلی دور میسازد الله دوزخ را بچی برای یک روز روزگیری. حدیث در امام ترمذی است. و عن عقبه ابن عامر رضی الله عنه ان رسول صلی الله علیه و سلم قال، فرمودند که من صام یوما فی سبیل الله باعد الله منه جهنم مسیرة 100 عام، کسی یک روز در راه الله روزه میگیرد، الله عز و جل او را از دوزخ جهنم مسافه سیری 100 ساله او را از دوزخ دور میکند. حدیث در امام نسائی است، امام البانی صحیحش میگه. برای همین برادران گرامی، بین چی فضل و چی برتری و چی بزرگی دارد روزگیری در رمضان و در غیر رمضان. باز پنجم گفتیم روزه چی است؟ کفارت است از گناهان و از خطایها. خیلی که الله عز و جل می فرماید از ابی حذیفه رضی الله عنه ان رسول صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که فتنه الرجل فی اهله و ماله و نفسه و ولده و جاره یکفرها الصيام والصلاة والصدقه والامر بالمعروف والنهی عن المنکر. فتنه که مرد در اهلش می شود، برای او فتنه می شود در اهلش، در مالش، در نفسش، در فرزنداش، یا که فتنه که به همسایه دچار می شود، فتنه اهل دچار می شود، فتنه مالش، فتنه نفسی خودش، فتنه فرزنداش و فتنه همسایش. حتی یکفرها میگه، او را کفارت او چیست میگه؟ کفارت اون میگه روزه گرفتن، نماز، صدقه، امر بالمعروف کردن و نهی از منکر کردن. همه اینا سبب میشوند که چی خطایی که انسان در اهلش، در مالش، در چی میکند، همونا را چی کفارت و گناهاش پاک شوند. سبب همین عبادت های گفتیم روزه و نماز و صدقه و امر معروف. حدیث در بخاری مسلم است. معنای حدیث همین است که انسان وقتی که مبتلا میشود به مال، به فرزند و اهل و به همسایش، یعنی که بعضی وقت میشود که منشغل میشود به چی؟ به فرزنداش، به مالش، یعنی که از دین دور میشود، یا که در حق آنها ظلم میکند، در حق مثلا چی؟ فرزندش، همسایش، یا که دیگر چیزاش. همین چیزایی که ما گفتیم نامبر کردیم مثل روزه و نماز و دیگر امر معروف، صدقه، اینا کفارت میشن برای او از همین چی؟ همین طاعت ها کفارت گناههای او را سبب بخشش گناهاش میشن. ششم گفتیم روزه شفاعت میکند برای صاحبش روز قیامت. خیلی که از عبدالله ابن عمرو رضی الله عنهما راضی باشد از آنها الله، ان رسول صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که الصيام والقرآن يشفعان للعبد، روزه و قرآن شفاعت میکنند برای بنده. یقول الصيام، صیام، روزه چی میگوید؟ روز قیامت برای کسی که روزه دار است، برای الله میگیرد، روزه میگوید که ربی انی منعته الطعام والشراب بالنهار، ای پروردگارم من همین بنده تو را من کردم، داشتم از چی؟ از طعام و از شراب، از شهوت او را داشتم، در روزانه او را داشتم، من کردمش. فشفعنی فیه، پس مرا در یعنی شفاعت کن مرا در این بنده‌ات، یعنی برای این بنده‌ات شفاعت کن. و یقول قرآن، و قرآن میگوید که ربی منعته النوم باللیل، ای پروردگارم من او را از خواب شب من کردم، داشتم از خواب شب، یعنی قرآن خواند در شب، از خواب منش کردم. فشفعنی فیه، پس مرا شفاعت کن در همین بنده‌ات. فیشفعان، پس الله چی رخصت میده برای شفاعت کنن روزه و چی قرآن. حدیث در امام احمد است، صحیح است. هفتمش همین است که روزه سبب می شود برای درآمدن بهشت. یکی از سبب های درآمدن بهشت روزه است و یکی از دروازه های بهشت، هشتگانه بهشت است که نامش باب ریان است، دروازه ریان نامش، که از اون دروازه فقط کی می دراید؟ فقط روزه داران می دراید. فعن سهل ابن سعد، از سهل ابن سعد رضی الله عنه فرمودند که قال رسول صلی الله علیه و سلم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ان فی الجنه بابا، در جنت دروازه هست، یقال له ریان، گفته می شود که نامش ریان است، یدخل منه الصائمون یوم القیامه، از همون دروازه فقط روزه‌داران داخل میشوند. لا يدخل منه احد غیرهم، هیچ کس از همون دروازه نمیدارد مگر فقط امانها روزه‌داران. یقال این الصائمون، گفته می شود که روزه‌داران در کجا اند؟ فیقومون لا يدخل منه احد غیرهم، پس میخیزند میدارند و هیچ کس غیر آنها نمیدارد. فاذا دخل آخرهم اغلق، آخران آدمی که روزه‌دار بود در دنیا
اون می‌دراید به همون از همون دروازه، پس بعد اون آخران که در آمد اون دروازه بسته می شود، هیچ کس بعد اون بعد همون دروازه نمی دراید. حدیث در بخاری مسلم است. و در روایت بخاری میگه در جنت 8 ابواب، در جنت 8 دروازه است. فیها باب یسمى ریان، دروازه هست که اون دروازه نام اون ریان است. لا يدخله الا الصائمون، از اون دروازه وارد نمیشن مگر روزداران. روزه که از عملهایی است که الله عز وجل وعده کرده است که صاحبش میبخشد و اجر بزرگش میدهد. شخلی که الله عز وجل سوره احزاب میفرماید ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات. همینجا نامبر کرد که روزداران از مردانه باشد یا که روزداران از زنک‌های بانوانی که روزه میگیرن، و الحافظین فروجهم والحافظات، آنانی که شرمگاه خدا را نگاه می‌دارن خلاصه، و از مردان، و ذاکرین الله، آنهایی که الله همه وقت در یاد الله هستند، بیشتر الله یاد میکنن، و الذاکرات، زنهای بانوانی که الله یاد میکنن. الله چی در آخر؟ اعد الله لهم مغفره، الله عز وجل روز قیامت برای آنها چی آماده کرده است؟ مغفرتی، بخشش، پوزش گناهان، و اجر عظیم، و اجر بزرگی برای آنها روز قیامت آماده کرده است الله عز وجل. باز فضیلت نهم که برای روزدار دو چی است؟ دو خوشنودی و خوشحالی است. عن ابی هریره رضی الله عنه قال رسول صلی الله علیه وسلم للصائم فرحتان يفرحهما اذا افطر فرح و اذا لقي ربه فرح بصومه. ابی هریره روایت میکند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که برای روزدار دو خوشحالی و خوشنودی است که خرسند می شود، یعنی دو خوشحالی و خرسندی است که با آنها خرسند می شود آدمی چی؟ آدمی روزدار. یکی از آنها همین است که وقتی که افطار کرد، وقتی که شام شد و وی غذا خورد، در اون حالت خرسند می شود. برای چی؟ برای که انسان چی دارد؟ یعنی که میل به خوردن دارد، فطرت انسانی است. و اذا لقی ربه، هنگامی که پروردگارش روز قیامت که واخورد، باز به خرسند می شود، خوشحال می شود. به چی؟ برای روزه‌ای که گرفته است. حدیث در بخاری مسلم است. روزدار وقتی که میکشد روزه را خرسند می شود. برای چی؟ برای که گشنگی می رود، تشنگیش می رود، برای که الله با او را فطر چی؟ با او را کشادن روزه را در وقت معینش حلال دانسته است. و دویم همین است که وقتی که پروردگار که واخورد، روزدار آن سه که او را منتظر است از پاداش بزرگ، ثواب بزرگی، خوشحال و خوشنود می شود که الله برای او چی پاداش بزرگی آماده کرده است روز قیامت. به همین بسیار خوشحال و خوشنود می شود. دهم از فضیلت های روزه این است که یعنی که بوی دهانی، وقتی که انسان روزه که میگیرد بوی دهانش یعنی بوی یعنی که ناخوبی میکند، همون بوی خلوف میگن. خلوف میگه خلوف صائم در نزد الله میگه از بوی مشک خوشبویتر است. خیلی که انسان وقتی روزه گرفت او امین یگل سکینه خوردی دهانی انسان بوی میکند. برای من از ابی هریره رضی الله عنه فرمودند که قال رسول صلی الله علیه و سلم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که والذی نفسی محمد بیده، قسم به ذاتی که جان محمد صلی الله علیه و سلم در دست اوست، لخلوف فم الصائم، لام تاکید که بوی دهان روزدار، بوی دهانش اطیب عند الله، خوشحالتر است، خوشبویتر است در نزد الله از چی؟ از بوی مشک یا که مسک خوشبویتر است در نزد الله. حدیث در بخاری مسلم است. امام ابن عبد البر میگوید در کتابش تمهید که معنای که یرید ازکى عند الله تعالی اقرب لدیه و ارفع عنده من رائحه المسک، ای بهتر است، نزدیکتر است، بلندتر است از چی؟ از بوی مشک. 11 هم گفتیم دعای روزدار مستجاب است. این یکی از فضیلت ها و برتری هایی که الله عز وجل برای روزدار داده است. از ابی هریره رضی الله عنه قال، فرمودند که قال رسول صلی الله علیه و سلم 3 دعوات مستجابات، 3 دعوتی است که اجابت میشوند، قبول میشوند در نزد الله. دعای دعوت الصائم، دعای روزدار، دعای مظلوم و دعای مسافر. حدیث در امام بیهقی است و طبرانی. روزه 12 هم فضیلت آن روزه پاک میکند دل انسان. از چی پاک میکند دل انسان؟ از کینه، از بغض و کینه، از فریب و نیرنگ، از وسوسه شیطان، از تنگدلی، از اینها، از بخیلی پاک میکند. خیلی که ان علی ابن ابی طالب رضی الله عنه، علی میفرماید که ان نبی صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که صوم شهر الصبر، روزه ماه صبر ای ماه رمضان، و 3 ایام من کل شهر، و 3 روزه گرفتن از هر ماه 3 روزه گرفتن، یذهبن بوحر الصدر، ای میبرند چرا؟ کینه و بغضی، بخیلی و وسوسه شیطان و از سینه انسان میبرد همین روزه. حدیث در امام احمد است و بیهقی و امام بزار و صحیح است. در روایت دیگر میگه که الا اخبرکم بما یذهب وحر الصدر، آیا من شما را آگاهی یا خبر دهم که با آن چیزی که همون بغض و کینه و غل و
همون حسد و همون چیز سینه را میبرد. روزه 3 روز، روزه چی؟ روزه هر 3 روز در هر ماه روزه میگیرن کو من کل شهر، حدیث در نسائی است. همون 3 روز بید میگن کو. فضیلت 13 همش همین است که الله عز و جل روزه را چی گردانده است؟ از کفارت گردانده است برای بزرگی اجرش. خیلی که الله عز و جل روزه را کفارت گردانده است. مثل که انسانی که کفارت چی است؟ انسانی که در حج مثلا ذبح نمیکند، در حج و عمره کفارتش چی است؟ صیام یا که صدقه. کفارت کسی که خطا یا کسی همچون قصدن نو خطاان میکشد که الله عز و جل میگه فمن لم یجد فصیام شهرین متتابعین، کسی که همون دیه نیافت پس چی؟ 2 ماه پی در پی روزه گیرد. خلاصه همین یا که کفارت روزه چی؟ قسم خوری، 3 روز روزه گیری، همه اینا را کفارت کرد. برای چی؟ کفارتش چی است؟ روزه گیری است. برای اونی که روزه چی شأن بزرگی دارد. و کسی که 14 فضیلت آن کسی که خاتمه یافت به روزه، خاتمه یافت وارد بهش می شود. خاتمه به روزه یافت. عن حذیفه رضی الله عنه النبی صلی الله علیه و سلم قال، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که من صام یوما ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم کسی که 1 روز در راه رازگی الله روزه میگیرد، پس در همون روز وفات میکند، عمرش خاتمه مییابد، وارد بهش میشود. یعنی به همون روز روزه دار بود و چی؟ و خاتمه یافت، عمرش وارد بهش میشود. حدیث در امام احمد است، صحیح است. و در روایت دیگر میگه که من ختم له بصیام یوم یرید به وجه الله عز وجل ادخله الله الجنه. کسی که خاتمه یافت حیاتش در صورتی که روزه دار بود و روزش برای الله، تنها برای الله بود، الله عز وجل وارد بهش میکند. امام اصفهانی روایت کرده است. باز 15 فضیلتی روزه همین است که روزه راهی است که برای چی؟ برای خانه های در بهشت. کسی که مداومت میکند بر روزه، با استمرار روزه میگیرد، برای او اجر بزرگی است در نزد الله عز و جل و ثواب بزرگی میگیرد. که از عن علی رضی الله عنه قال، فرمودند که از علی قال النبی صلی الله علیه و سلم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند ان فی الجنه غرفا ترى ظهورها من بطونها و بطونها من ظهورها. در بهشت خانه هایی هستند، کاخ هایی هستند، خانه هایی هستند که از ظاهرش درونش دیدن میتوانی، یعنی مثل روشنی هستند که از بیرون درون دیده میتوانی و از درون بیرون دیدن میتوانی. فقال اعرابی، پس یک اعرابی بادنشین گفت که فقال لمن هي یا رسول الله. بین هم قدر مثل بگیم که همون الماس یا که همون سوی که میدرخشند که بیرونش از درونش میبینی و درونش از بیرونش میبینی، هم خیلی خانه های در بهشت هستند. اعرابی پرسید، اعرابی را عجابی داد، پرسید که برای کیان آنها ای رسول الله؟ قال لمن اطاب الكلام، برای آن کسی که سخنی نیک میزند، سخنی خوب میزند، و اطعم الطعام و خوراک میدهد. و خوراک میدهد یکم شرط، سخنی نیک میزند. دیم مردمی کم بغل خوراک میدهد. و ادام الصيام، و صیام یعنی دائما در روزه دار باشد، یعنی که ادام الصيام روزه میگرفت، دائما روزه میگیرد. و صلى بالليل والناس نيام، و شب را بیدار کند، نماز شب خواند در حالتی که صورتی که مردم خواب هستند. برای همون است میگه پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم، حدیث امام ترمذی است، صحیح است. برای همین برادران و خواهران گرامی، بسیار حدیث ها، آیت های پرمضمون هستند، بسیار برکتی دارند، بسیار فضیلتی بزرگی دارد روزه برای روزگیران. برای همین روزه را خالص برای الله گیرید، نه برای ریا، نه برای مردم، فقط برای الله گیرید. پاداش او را از جانب الله دریافت کنید که روزه ما و شما نه فقط گرسنگی و تشنگی باشد، ولی روزه ما و شما در نزد الله مقبول باشد. برای همین در ماه رمضان عبادت کنید، روزه گیرید، قرآن خوانید، نماز گذارید برای الله، که ماهی فرصتی از برای هر یک مسلمان بگذارید، دنیا را بگذارید، ترک کنید در این ماه چیزی که در دنیا هست، اقدام کنید به روز قیامت، اقدام کنید به عبادت الله که انسان هر لحظه برای او غنیمت است. از هر لحظه روز قیامت پرسیده می شود، از هر مال و وقت و جوانیش پرسیده می شود. برای همین انسان باید چی؟ انسان عاقل باید وقت خود را در راه الله صرف کند. در آخر باز یک حدیث دیگر می‌فرماییم از زید بن خالد الجهنی رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که من فطر صائما كان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شيئا. کسی که یک روزه دار میخوراند، یعنی افطارش میدهد، پس برای او مثل اجری همون انسانی که روزه دار است، مثل همون اجری همون میگیرد، از اجری همون روزدار کم نمی شود، نقص نمی شود. مثل که یک انسانی روزدار یک انسانی روزدار دیگر را خوراند، مثل همون روزه که همون روزه گرفته است، مثل همون اجر میگیرد، از اجری او کم نمی شود. برای همین کوشش کنید در صدقه دادن، در زکات مال باشد دادن، در سخن نیک، در همه عبادت هایی که الله برای الله پسند است تلاش و کوشش کنید. این
هم برای شما و هم برای من است، پند است، اندرز است برای من و شما. از دعای نیک خود ما را فراموش نکنید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.